چطوری صبا؟ خوب تا خوبی؟ من خوبم. حالت چطوره؟ مرسی. خیلی جالبه که داشتم فکر میکردم که تقریبا 3 یا 4 سال پیش ما هممون اینجا بودیم، هممون اینجا داشتیم کار میکردیم. تو اینجا بودی، من اینجا بودم، ترگل اینجا بود، خیلی از بچه‌ها اینجا بودن و بعد دوباره توی بازه زمانی هممون برگشتیم ایران تقریبا همون 3 سال پیش. آره. که نمیدونم دلیل برگشتنمون به ایران، خب هر کی دلیل شخصی خودشو داشت. تو اصلا رفتی ازدواج کردی، من اصلا پدرم فوت کرد رفتم ایران، ترگل بچه دار شد. بعد ولی یه سریا برگشتن مثل من. فقط من برگشتم، نه خیلیا برگشتن چون من برگشتم، محسن برگشت، یعنی اومد و اعظم اون آدمایی که رفتن اسنپ موندن. خیلی حالا برام سوال اینه که اسنپ خیلی جای باحال و خوبیه که همتون موندین، یا شرایط کشور خیلی روتون تاثیر نذاشت، یا اصلا خیلی دوست دارم ازت بپرسم که اصلا اینی که تجربه تو به ایران رفتن و کانادا چی بوده، با توجه به اینکه اصلا تو کار توی مرجن اکوزیشن و تو فایننس و اینا هم بودی اینور. فکر میکنم کاری که داری اونورم میکنی خیلی متفاوت تره. با تجربه خودم مقایسه کنم. واسه همین اول از همه اینجا چیکار میکنی؟ اومدی بچه مایی داری اینجا یه سفر بزنی لای کرونا و اینا یا چی؟ نه اومدم خانواده‌مو ببینم و یه سری کارهای خیلی عقب مونده مدت طولانی بود که نیومده بودم وگرنه واقعا وسط کرونا سفر نه باید رفت نه خوبه که بری. اینجام که وارد میشی اول 14 روز باید بری تو قرنطینه، از خونه نمیتونی بیای بیرون که خب خودش خیلی سخت‌تره، ولی من بعد برای یه سری کارا و دیدن یه سری افراد خانواده می اومدم بعد از یه مدتی که نبودم. پس در حقیقت تو ایران مسافرتی، اینجا بیشتر خونته؟ نه الان این سوال البته سوال خیلی سختیه که بخوای از کسی که هر دو طرف زندگی کرده بپرسی. اگه من فکر نمی‌کنم بتونی جواب خیلی درستی بهش بدی. من تقریبا میتونم بگم نصف عمرم ایران بودم، نصف عمرم کانادا بودم، تقریبا واقعا نصف بوده. و اگه خب خونه واقعی آدم که همیشه ایران میمونه، این که اصلا شکی واسه من توش نیست. ولی تو همیشه خودتو یه جوری شاید اون وسطا بعضی موقع گنگ پیدا کنی که ندونی به کدوم ور تعلق داری، ولی خب در آخرش ایرانی هستی و با تمام همین مسائلی که همونجا هست همینجا هست. خب من نمیتونم واقعا بگم که کجا خواهم بود، مثلا کجا خواهم زندگی خواهم کرد. من خیلی این چالش رو نداشتم، یعنی من خیلی اون داستان که غربت و مملکت هم اونجاست، چون انقدر همیشه درگیر بودم و واسه خودم بودم و تو کار بودم. اتفاقا اینجا یه مقداری میدونی مثل بچه‌ای که توی مثلا دیدی به هر حال چه می‌دونم تیوی شوها رو نگاه می‌کردی و تو گیمه بودی و مثلا تو یاهو بودی و وقتی میای اینجا اتفاقا تازه احساس می‌کنی که مثلا گوگل بغلته و یاهو بغلته و بازی که داری می‌کنی همه توشن و اینا. خیلی اون احساس رو نکردم، یعنی بیشتر جنبه این که همه چی خیلی بین المللی تر و اینترنشنال تر شده و لوکیشن لزوما فیزیک تو خیلی مهم نیست. اما کاملا قبول دارم، یعنی دوستات نیستن اصلا، بیرون که میری اونطوری نیست اصلا، اون اصلا شبیه ایران نیست. یعنی اصلا بذار اصلا اینجوری بگم، اصلا شبیه ایران نیست. دلیلی که من خودم شخصا خیلی دوست داشتم برگردم کانادا، دلیلش اتفاقا خیلی دلیل عجیب غریبیه. تو ایران تو وقتی هستی انقدر به برو بیا و رفیق بازی و دوستات و کار و برای سرت گرمه، یعنی برنامه پره، یه جورایی خیلی خونه نشستی رو پایی بزنی، همیشه یه کاری هست داری میکنی یا با بچه ها هستی و اینا. و من اتفاقا از قصد خیلی دوست دارم دوباره بیام توی تنهاییم. یعنی به واسطه اینکه ایران نیستم یه جنبه ویپاساناتور داره، وقتی پا میشم میام تورنتو و دوباره میرم خونه خودم و میگیرم دوباره تنهام، دوباره خودم. آره دوباره میام یکم رفلکت میکنم چی شد چی نشد، دوباره تایمی که میتونم با خودم زمان بذارم بیشتر میشه. یعنی یه جورایی مال من زمانی که اتفاقا من خیلی خوشانم میشه و همه چی داره خوش میگذره و اینا، یه جورایی دوست دارم دوباره فرار کنم تا بتونم با یه تایم زیادی رو با خودم دوباره اسپند کنم، دوباره یه جنبه مثلا آپگرید داره، یعنی بیام دوباره یکم مطالعه کنم، چون خیلی از اکسس‌ها هم نداره. یعنی تو به هر حال وقتی تو ایران هستی
به هر حال ببین مثلا حالا مثلا دم دست نیست، مثلا دیدی میگن گیتارتو بذار تو حال خونت که راه میری ببینیش مثلا برداری بزنی. برای من یه همچین حالتی داشت، یعنی وقتی که تو یوتیوب سر نمی‌کنی، تو مثلا تو ایندیگو نمیری کتابا رو ببینی ورداری و اتفاقایی که مثلا توی دنیا داره میفته، فیلمایی که داره تو دنیا میاد و بعد بری با کیفیت در و داغون اگه خیلی اسمی باشه دانلود کنی مثلا. بنابراین یه جنبه این داره که همیشه دوست دارم برگردم یه آپگریدی بشم، میدونی، بفهم دوباره چه خبر بوده. بیشتر اون همین حرفی که زمون داستان سالیدیتی است، یعنی خیلی دوست دارم دوباره تنها بشم و با خودم تایم اسپند کنم که احساس میکنم کمتر این فرصت رو تو ایران من پیدا میکردم. داشتی. از خیلی خوش میگذشته تو ایران بهت. آره به هر حال خونت دیگه، همون قدری که به تو داشته میگذشته، چون اینطوری هم نبوده که ایران ندیدم تو ندیدم، یعنی هر کاری تو کردی منم کردم در کاملا در جریانم که چه اتفاقاتی داشت میافتاد. ولی من تصمیم ایران رفتنم خب خیلی مشخص بود. یکی این که به دلیل فوت پدرم مثلا مجبور شدم برگردم، اون تریگر رفتنم بود، دلیل موندنم ولی خب کاملا ایران رو دیدم. خب حالا حوصله ندارم بازش کنم، ولی خب مسلما چیزای آنکانشسی که حالا شاید تو کلمه نگی، ولی خب وطنت، خدمت به وطنت، آدمای خودتن، بچهای خودتن، نمیدونم شرکت خودت. اصلا اگه الان احتمالاً بهش میرسیم، ولی مثلا وقتی مثلا ما تو ایران استارتاپ داشتیم، اصلا اون اکوسیستم استارتاپی و کلکلای توی توییتر و کلکلای تو اینستاگرام، اصلا اینجا اینجوری نیست. من کاری ندارم توی توییتر ما راجع به شرکت ما چی میگن یا تو اینستاگرام راجع به شرکت ما چی میگن، میدونی، چون به خاطر اینکه اون کامیونیتی اینقدر کامیونیتی بزرگیه اینجا، اون حالت کوچیک و جنگ خانوادگی نداره، میدونی. و این تو ایران خیلی جذاب بود، ولی دیگه از یه حدی از جذابیتش خیلی کم شد و یه مقداری غم انگیز هم شد، میدونی، یعنی دیگه احساس میکردی که appreciation، یعنی از حالت گیم خارج شد به حالت باز. مثل دیدی داری فوتبال بازی میکنید، دوتا تیم رقیبن دارن با هم میجنگن، میدونی، ولی آخرش با هم دست میدن. تو ایران ولی دیگه خین ریزی شد، میدونی، و من اینو دوست نداشتم. من وقتی هر کاری که تو زندگیم دارم میکنم از حالت بازی میاد بیرون، هر کاری که تو دنیا جدیه من حال نمیکنم، هر کاری. من نه خودمو جدی میگیرم نه کارو جدی میگیرم، من فقط دوست دارم بازی کنم، میدونی، یعنی استارتاپ برام گیمه، کار کردن برام گیمه، تو ایران زندگی کردن برام گیمه، همش گیمه. از گیم که میاد بیرون روتین، پولیتیکال شدن، سازمانی شدن، همه اینا که اینطوری میشه جذابیتش برای من از دست میده. و اصلا باور دارم از ته قلبم که وقتی جدی میشه همه چی خراب میشه، تا وقتی بازیه داره همه چی میره جلو. و بهم هم همیشه ثابت شده که درست فکر میکردم. تا زمانی که بازی بود داشتیم میبردیم، زمانی که بیمزه شد اومدم بیرون همه چی هم خراب شد. و این پترن رو من خیلی اینقدر زیاد دیدم و منطقی هم هست. هر موقع یه چیز جدی میگیری نمیشه دیگه، میدونی. تو چی شد رفتی ایران؟ تو موتیویشنت چی بود برای اینکه رفتی ایران؟ خب برای منم مسائل شخصی بود بیشتر. خب من اینجا توی فایننس کار میکردم، مرجرز اند اکوزیشنز، اینوستمنت بانکینگ، شرکت هایی که خرید و فروش میخواستن انجام بدن تو بعد ارزش گذاری میکردی، در واقع توی این پروسه کمکشون میکردی به عنوان مشاور بهشون و خیلی هم کار پر استرس و پرفشار و خیلی خب کار جالبی هم بود. یعنی من وقتی که اینجا MBA همو تموم کردم واقعا آرزوم بود که وارد اینوستمنت بانکینگ بشم. وقتی وارد شدم گفتم من دیگه به هر چی که خواستم رسیدم. ولی خب بعد از 3 سال که کار کردم و خیلی هم تجربه خوبی بود، یعنی هنوز که برمیگردم نگاه میکنم من تو اون 3 سال اصلا چیزایی یاد گرفتم که یه سری اسکیلایی به دست آوردم که هیچ جایی شاید دیگه به دست نمیارم با اون حجم کار و اون لول رقابتی که وجود داشت و خب اون افرادی که باهاشون کار میکردم که خیلی بلد بودن. بعد از اون من تصمیم گرفتم یکم استراحت کنم، چون واقعا آشنایی دارم با ساعت‌های اینوستمنت بانکینگ که هفته‌ای بود من بعضی موقع 100 ساعت توی یک هفته کار می‌کردم. الان خودم بهش فکر می‌کنم باورم نمیشه. من پیر شدم. آره تا آخر شب هستن تا ساعت 11 12. آره دیگه، یعنی مثلا تو وقتی که هفته 100 ساعت کار می‌کنی یعنی که ساعت
9 صبح میری تا 12 شب هستی، بعد میری دوباره ممکن 6 برگردی و روی دیلی داری کار میکنی که باید برسونیش و تو اونجا چون کلاینت بیسته، تو مشتری داری و کار خودت نیست. تو وقتی که داری یه شرکت خودت رو آپریت میکنی، مثلا ریحون، تو میتونی ددلایناتو عوض کنی، مخصوصا که خودت سی اوش باشی یا مدیرش باشی، یه خورده فلکسیبل تره. ولی اینجا تو وقتی که داری مشاوره به کلاینت میدی، اونم یه شرکت قولی که از تو انتظار داره که پرفورمنس خیلی خوبی داشته باشی، اصلا شوخی نداره و واقعا تو نمیتونی بخوابی یه موقعی. خب بعد از اون 3 سال خیلی خسته بودم، یعنی واقعا احساس میکردم که باید یه دکمه خاموش رو یکم بزنم و یه خورده به چیزای دیگه فکر کنم. و خب خوبم بود، خیلی رفتم یه سالی تقریبا دوره مربیگری یوگا، خیلی متفاوت بود، اونا انجام دادم. بعد که هنوز کانادا بودم، تو کانادا این کار انجام دادم. رفتم ایران و خب پدر من اونجا هستش و خانواده‌ام اونجا هستش، تعداد زیادیشون، و به این نتیجه رسیدم که میخوام که برم یه مدت پیش اونا بمونم، به ویژه پیش پدرم، چون من همیشه خیلی دور بودم ازش. بعد تو گفتم به خاطر بیشتر خانواده و در واقع پدرم تصمیم گرفتم که برگردم یه مدت ایران. به اون موقع خب خیلی موقعی بود که تو برگشته بودی، خیلی من مثلا اگه بخوام بشمارم فکر کنم توی یه سال شاید 10 تا از دوستای من، کسایی که حالا از زمان حتی دبیرستان تو کانادا با من بودن، برگشته بودن ایران ترگل و خیلی برام جالب بودش که چه اتفاقی داره اونجا میفته. اصلا این خیلی واقعا جالب بود. هر کی که میرفت ایران خیلی چیزای خوبی تعریف میکرد که چقدر اتفاقات خوب داره میفته، واقعا داشت میافتاد. کلی اوضاع خوب بود، کلی شرکت‌های خارجی شروع کرده بودن سرمایه گذاری کردن تو ایران، همه چی رونق پیدا کرده بود. خیلی حدود 4 سال پیشو دارم صحبت میکنم، 4 سال بیشتر. همون موقع که اومدی دانشکده نفت ما رو هم دیدی تو آواتک بودیم. آره اون موقع من هنوز کانادا بودم. آره ولی اون موقع اینوستمنت بانکینگ رو دیگه گذاشته بودم کنار و داشتم تصمیم گرفتم که چی کار میخوام بکنم بعد از این که اومدم. اتفاقا اونجا شما دیدم، آواتک رو دیدم، آشنا شدم که خیلی باز برای من جالب بود. یاد باشه با هم صحبت می‌کردم که میگفتم مثلا من این تصوری که از صحنه استارتاپ ایران داشتم این نبود و فکر نمی‌کردم این اتفاق بیفته. حتی با یه سری اینوستمنت بانک توی ایران آشنا شدم، افرادی رو میشناختم که دیدم چقدر خوب داره اونجا این چیزا پیش میره و اون موقع هم باز فکر می‌کردم که من کاری هم بخوام تو ایران بکنم باز در زمینه مالی و فایننس خواهد بود. حالا اینو داشته باش که اون بعد از 1 سال تقریبا برگشتم، تصمیم گرفتم که دیگه برگردم. در هفته اومدم ایران و تونستم که اولش یه مقدار هم تو کار یوگا و اینا بودم، خیلی به خودم میرسیدم، فوکس اون چیزایی که یه خورده بیشتر داشتم واقعا به این که برگردم به درون خودم و مثلا ذهن خودم آروم کنم تا اینکه بخوام ببینم کار بعدی که میکنم چیه. و واقعا بابام که بهم گفتش که تو خودتو چیز کردی دیگه، بازنشسته کردی، خیلی زوده. تو همون دوران بود که به صورت اتفاقی با گروه اسنپ آشنا شدم برای پوزیشن فایننس، یعنی به عنوان دقیقاً مدیر اینوستمنت گروه اسنپ. و خیلی اتفاقی و یهویی شد این موقعیتی که پیش اومد و من ملحق شدم به تیم که اون موقع بازم میگم کارم تو زمینه مالی بود، هنوزم البته اون ادامه داره، ولی بعدش یه خورده که رفتم جلوتر و اینا موندم دیگه. یعنی هم تو اتفاقات جالبتر و باحالتر افتاد و سمتم تغییر کرد، کاری که تو گروه میکردم تغییر کرد که دیگه وارد خود بیزنس ها شدم و اون چیزی بود که خب دیگه تا الان من نگرشم 4 ساله که اومدم رفتم ایران. الان دقیقاً تقریبا 3 ساله که تو گروه اسنپ هستم که این جریانش این بودش که موندم. و اتفاقی که اون موقع داشت تو ایران میافتاد واقعا اکسایتینگ بود، یعنی خیلی، یعنی اینجا بورینگ بود. یعنی ما رفتیم وقتی ایران اونجوری دیدیم واقعا یه شور و شعفی بود، میدونی؟ آره خیلی همه شاد بودن، همه با انرژی، همه گفتن بیاین ایران ببینید چه خبره. و واقعا هم میگفتی خب من با خودم گفتم خب من این همه اینجا درس خوندم کار کردم، چرا نرم همون کشوری که ازش اومدم اونجا ادامه بدم و حداقل اونجا یه عدد ولیوی برای اونجا داشته باشم، چرا اینجا باشیم. واقعا این برام یه چیز بزرگی شده بود که
برم اونجا و یه کار باحال اونجا انجام بدم و بتونم که یه تاثیرگذاری حداقل اون جایی که ازش توش به دنیا آمدم بزرگ شدم اونجا داشته باشم. الان اوضاع چطوره؟ الان اصلا خب تصمیم گرفتی که الان خب برای مسافرت اومدی اینجا، گفتی اومدی یه آره. خانواده رو اینا رو ببینی. اون موقع خیلی خوب بود، اون موقع خیلی جذاب بود، اون موقع خیلی اکسایتینگ بود. الان چی؟ من نیستم. من اتفاقا از این دید دارم ازت میپرسم به عنوان کسی که تو الان ایران هستی، تقریبا هم همزمان رفتیم ایران. یه جورایی میخوام به من آپدیت بدی که توی این 3 سال میشه تقریبا من نیستم فکر میکنم. الان الان چه خبر ایران؟ خب الان ایران فرق کرده واقعا با اون 4-5 سال پیش، خودت که خوب میدونی و شرایط زندگی خب خیلی سخت شده، واسه همه سخت‌تر شده. به هر حال از وقتی که این تحریم‌های جدید شروع شد کلاً یه جو سخت‌تریه برای زندگی. ولی توی زمینه کاری اگه بخوام بگم من شخصاً چرا موندم و چی منو نگه داشته و دوست دارم ادامه بدم اینه که خب من اول میگم وارد کاری که شدم باز تو همون زمینه مالی بود. بعدش این موقعیت برای من پیش اومد که یکی از شرکت‌های کوچیک اونجا رو در واقع کوفاند یا همون اینا گذاری کنم و به اسم اسنپ روم، موقع زودروم بود اسمش، که تو زمینه گردشگری هستش. و بعد از اون پارسال من وارد اسنپ تریپ شدم به عنوان مدیر ارشد اجرایی اونجا. برای من کاری که الان دارم میکنم یه منظوری رو به وجود آورده، یا همون در واقع یه پرپسی رو به وجود آورده که به خاطر اون هنوز انقدر انرژی دارم و دوست دارم و همین رو دارم سعی میکنم که بتونم به هم تیمیام هم انتقال بدم که ما برای چی داریم الان اینجا این کار رو میکنیم، الان ما توی این شرکت که هستیم یا توی این بیزنس که هستیم میخوایم به کجا برسیم و چه کارهایی رو میخوایم انجام بدیم. کارهایی که برای من خیلی جذابیت داشته که فارغ از اینه که کجا زندگی میکنم الان، این بوده که تو الان ما توی یه برهه‌ای هستیم توی ایران که چند ساله که یک کشور با این جوونی و پرجمعیتی آنلاین شده و این تازه این اتفاق افتاده، یعنی چند ساله واقعا این ترند شروع شده و تو بیزنس مدلایی رو داری تو ایران شکل میدی برای اولین بار و داری زندگی روزمره آدم‌ها رو واقعا تغییر میدی. خیلی کار مثلا من کشف درمان سرطان انجام نمیدم، ولی از نظر خودم اون تاثیرگذاری که هست که میبینم که مثلا پدر مادر خودم که قبلا همیشه زنگ میزدم به آژانس مسافرتی مثلا فلان جا واسه ما یه دونه بلیط هواپیما مثلا رزرو کنی، الان میتونن موبایلشون رو بردارن و با اپلیکیشنشون این کارو بکنن. یا همون گرفتن خود اسنپ، یعنی واقعا یه تحولی توی زندگی آدم‌ها و تو زندگی روزمره به وجود اومده که من الان یک قسمتی از این داستان شدم. و برای خودمون اگه دقت بکنیم موقعی که مثلا تجربه زندگی کردن توی کانادا داشتیم نبود، اینقدر برامون عادت شده بود و دیگه واقعا توی روتین زندگیمون بود، نبود این چیزا برامون سخت بود تو ایران. یعنی واقعا مثلا نبود، یعنی یه خرید ساده اگه از آمازون نبود تو ایران سخت بود. یه بوکینگ ساده که تو مثلا اینجا میتونی بری این همه کاتجای مختلف بوک کنی، این همه جای بیرون مختلف بری بوک کنی، اگه تو ایران نبود واقعا سخت بود. و من فکر کنم 2 تا اتفاقی که افتاد، یکی این که به وجود اومدن اینا یه مقداری ایرانو برای امثال مایی که عادت کرده بودیم لیویبل تر کرد. یعنی دیگه اونقدر احساس نمی‌کردی که به خاطر اینکه ایرانی داری یه سری چیزا رو میس می‌کنی، داری از یه سری راحتی‌ها و لاکچری‌هایی که تو زندگی، لاکچری به معنای لوکس نه، به معنای فارسیشو دارم میگم، آره به معنی کانوینینس، آره به معنی راحتی رو داشت برامون میک سنس کرد. و دو اینکه تاثیر خودمون هم تاثیرش رو داشتیم احساس می‌کردیم و جزء تاثیرگذارا بودیم. و مسلماً وقتی الان که این حرفو داری میزنی میتونم حق بدم به کسایی که ایرانن و استارتاپ دارن و تصمیم ندارن برگردن، میتونم یه حق خیلی ویژه بهشون بدم، به خاطر اینکه اون حسی که تو یه چیزی داری بیلد میکنی و تاثیرش خیلی زیاده، منتها اگه بیای اینجا شاید اون احساس رو نداشته باشی، با اینکه حتی کارت هم ممکن نسبتا بزرگ باشه، اون حس واقعا با چیزی نمیتونه حس عوض بکنی. و فکر کنم الان همین اتفاق برای تو افتاده عملا. یعنی تو هم الان یه جورایی حد چقدر ممکن است شرایط ایران ناراضی باشی، ولی اون تعلق خاطری که به کاری که داری میکنی انقدر زیاده و چون از روزهای اولیه هم باش بودی، اون
جنبه خش رو خش گذاشتن رو روش احساس میکنی. و زیبایی حالت دومش اینه که یه پلتفرم رو ایجاد میکنی که یه سری آدما میتونن بیان و روی اون پتانسیلشون رو آزاد بکنن. حس خیلی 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 قشنگیه. من همیشه یه بارم گفتم من یکی از چیزایی که خیلی بعدتر، یعنی جزو اکسپرینس های اولیه‌ای نیست که بتونی داشته باشی، چون معمولا تو احتمالا موفقیتات اول توی لول شخصیه، بعد حالا توی لول تیم کوچیکه، بعد حالا توی تیم بزرگتر و بعد توی اسکیل خیلی عظیمتر. چیزی که موقعی که من دو تا کمپانی آخری که مثلا توی حداقل سایزش یه سایزی بود که مثلا میتونستم این تجربه رو توش داشته باشم، اصلا اون موفقیت فایننس یا اون حالا موفقیت اسمی نبود. اون ایجاد بستری که تو برای یه سری آدم دیگه ساختی که اون آدمایی که پتانسیل دارن خودشون پتانسیلشون رو آزاد کردن خیلی زیبا بود. و هیچ حس پراودنسی هم، یعنی هیچ حس خودخواهی هم توش نیست که من کردم و چون یه جوری احساس می‌کنی برای تو همین اتفاق افتاد. حالا دنیا it's not fair، ولی تو هم مثلا ما اومدیم کانادا رفتیم یه شرکتایی که اون شرکتای بستر آزاد کردن پتانسیل‌ها رو برای تو فراهم آورد و توی ایران این پتانسیل هست ولی بسترش نیست و فقط کافی 2-3 تا شرکت باشن تا چند نفر مدیر خلاق ازش بیاد بیرون و اون مدیرای خلاق بشن آنترپرنورای آینده، بشن سی او های آینده و بعد از فروش کمپانیشون بشن انجل اینوستورای آینده و بعد بشن وی سی های آینده. خیلی پروسه سیمپل و ساده‌ایه ولی that's how the world evolves، میدونی؟ و پثش هم خیلی مشخصه و میتونم احساس بکنم که این تعلق خاطری که تو به عنوان کسی که خیلی بیشتر از زندگیت هم به قول تو حداقل 50-50 بوده ولی اوایلشو یا قسمت بیشترش که مثلا دیگه ادالت بودی رو اینجا داشتی و حداقل با فرهنگ اینجا اخت شدی و با کالچر اینجا اخت شدی، ولی باز انقدر ارزش این قضیه برات زیاده که هنوز من بعضی موقع باهات صحبت میکنم I can see that love that you are sharing for the company. میدونی؟ ببین دقیقاً همینه. تو برای من الان جوری شده که مهم یعنی تو بعد اون پرپس یا اون منظوری که برای خودت تو زندگی داری، حالا هر چیزی که میخواد باشه، یعنی میتونه کار کردن توی شرکت باشه یا یه ساختن یه فیلم باشه، هر اون پرپسی که واسه خودت میسازی باید انقدر تو رو جذب کنه و بهت انرژی بده که دیگه این که کجا باشی، با کی کار کنی و کجا زندگی کنی خیلی کم رنگ میشه برات. برای من الان اونطوری شده و همینه که میگم بهم انرژی میده و وقتی که یه تیم رو میبینم که همراه هم داریم این کار رو انجام میدیم بیشترم انرژی میگیرم. یعنی تو واقعا توی دور و بر تیمی که میسازی یکی از بهترین بچه‌هایی که تو ایران هستن رو جمع کردی از بک‌گراندهای مختلف و واقعا با استعدادن و اونها هم دارن به تو انرژی میدن و این دقیقاً تفاوت کار بی تو بی با بی تو سیه. من قبلا فقط کار بی تو بی کرده بودم، یعنی مثلا همیشه ما به شرکت ها مشاوره میدادیم، همین کار اینوستمنت بانکینگ، بیشتر کلاینت هامون همه شرکتی بودن. اولین تجربه کار بی تو سی من تو گروه اسنپ که با اسنپ روم شروع شد و بعدم حالا اسنپ تریپ که ادامه داره. تو وقتی که میبینی یک چیزی که داری میسازی داره دست آدم ها در واقع توی موبایلشون دارن ازش استفاده میکنن، آدمایی که اصلا دور و بر خودت هستن، تو خونه خودت هستن، دوستات هستن، حالا همینطور این دایره بزرگتر میشه و یه ایران رو داره شکل میده. خب این خیلی جذابه. تو میتونی یه قسمتی از یه بیزنس بی تو بی باشی، یه قسمت خیلی بزرگ و خیلی هم پول در بیاری ولی هیچ تأثیری رو زندگی دی تو دی عالم آدم نداشته باشی و کاملا هم موفق باشی و خیلی هم از اون تجربه خوبی بگیری که عالیه اونم. ولی چیزی که الان برای من خیلی جذابه و برام انرژی میاره هر روز اینه که الان دارم یه کاری میکنم که تأثیرش رو تو زندگی خیلی تعداد بیشتری آدم میبینم و حتی یه تأثیر کوچیک، این که یه کسی مثلا میتونه با 2 دقیقه وقت گذاشتن مثلا یه دونه هتل رزرو کنه آنلاین، چیزی که قبلا باید زنگ میزدی هتل میرفتی دم در هتل مثلا نرخ میگرفتی میرفتی اتاقو میدیدی، حالا میاری عکس‌ها رو میبینی و کاملا با یه پروسه آنلاین داری اتاقتو میگیری، مثلا بلیط هواپیما تو رزرو کنی یا اینکه اسنپ تو میگیری یا اینکه سوپرمارکت سفارش میدی یا
غذا سفارش میدن. الان همین پندمی که کرونا خیلی به این بیشتر کمک کرد، یعنی بازار آنلاین تر هم کرده و آدم‌ها تو شاید از اسفند به بعد اگه بیای با آدم‌ها تو ایران صحبت کنی، خیلی الان خرید سوپرمارکتیشون رو دارن آنلاین انجام میدن. غذا که دیگه بوده و خیلی هم بزرگتر شده. من مثلا بار اولی که از ریحون سفارش دادم چند سال پیش، مثلا فکر کنم 4 سال پیش، اولین بار که ریحون سفارش دادم به تو فکر کردم و خب این یعنی که تو تاثیر گذاشتی رو من و چون من تو رو میشناختم و تو یه چیزی رو کرییت کردی، ساختی و آفریدی در واقع که من دارم ازش استفاده میکنم و برای من یه راحتی رو به وجود آورد. پس این رو تاثیر رو من گذاشته و تو داری این تاثیر رو روی یه تعداد خیلی بزرگتری از آدما میذاری. این و این اپ‌های این چنینی خیلی یوتیلیتی هم هستن، میدونی، انگار شرکت برق زدی، انگار مثلا انگار شرکت مثلا بانکی زدی و یه ویو جدیدی هم هست. یعنی معمولا یکی از دلایلی که مثلا تو دنیای تک میگن، تو دنیای تک هم حالا لزوما نه تو کل دنیا، ولی خب دیگه الان همه چی تقریبا تکه، یعنی تک چیزی همه چی رو تاچ کرده دیگه. software is eating the world. نکتهش هم اینطوریه که هیچ وقت مثلا نمیتونی بگی که ای بابا مثلا همه کارا رو یک کردن، یه سری اومدن دیگه همه کارا رو کردن، کار جدیدی. همیشه یه ویو جدیدی میاد. یعنی مثلا آیفون میاد، حالا دنیایی از اپ استور و اپ‌ها و اپلیکیشن‌های مختلف، سرعت اینترنت مثلا یکم میره بالاتر، فیبر نوری میشه، تمام این فایل ترانسفر سافت‌ورها و دراپ باکس و وی ترانسفر، یعنی هر بار با یه اتفاق جدید ویو جدیدی از سافت‌ور و ویو جدیدی از آنترپرنور و ویو جدیدی از آدما به وجود میاد. کریپتوکارنسی میاد دوباره، دنیای فینتک یه جوری دیگه تکون میخوره و این تموم نمیشه. یعنی تو همیشه میتونی وایسی رو موج بعدی سوار شی، میتونی وایسی دوباره رو موج بعدی سوار شی. این احساس این که هیچ وقت دیر نیست خیلی احساس خوبیه. زودم باشی خب حالا دمت گرم. بعضی موقع شانس آوردی. مثلا توی کیس من اتفاق ریحون شخصا برای من من که حتی تصمیم گرفتم بیام، ولی خب اپورتونیتی کاستم هم بود دیگه. یعنی اگر انتخاب میکردم که ایران میموندم و اون کارو میکردم، اون وقت کاری که الان دارم میکنم و نمیکردم. و خیلی خوشحالم که حداقل من این انتخاب کردم، برگشتم. ولی تجربه‌ای که تو ایران داشتم خیلی دوستش داشتم. هنوز که هنوزه بهش فکر میکنم، هنوز که هنوزه درگیرشم. تو بیانست دل نکندی؟ چرا؟ خیلی هم سخت بود دل کندنش و بایدم دل بکنم، نبایدمش فکر کنم. ولی هنوز داستان، هنوز چپترش بسته نشده. خب به خاطر که اون تجربه قسمتی از تو نمیتونی جداش بکنی. به هر حال تو الان آدمی که الان هستی به خاطر اون راهیه که اومدی. آره. اون یه تیکه‌ای از راه تو بوده بدون آره. و خب مسلماً کوفاندر من محسن کسی که آواتکو داشته و به واسطهشون، یعنی کاملا راهی که من الان دارم میرم you can only connect the dots looking backwards. میدونی و الان که نگاه میکنی میبینی همه این اتفاقایی که افتاده همش نتیجهش الانه. یعنی اگر اون تجربه رو تو حذفش بکنی کاملا الان جایی که من هستم اتفاق نمیفته. همون داستان حالا باترفلای افکت هم میتونی بگی که احتمالاً کاری که مثلا دیسیژنی که مثلا اون روز گرفتی که آره دقیقاً. ولی چیزی که حالا دوست دارم، من خودم رفته استراکچری که گروه اسنپ پیاده کردن رو ایران و برای شرایط ایران، با شناخت فرهنگ ایران، با شناخت داستانهای ایران، خیلی بیشتر مدلشو میپسندم. Again, don't get me wrong. منظورم از این حرف اینه که با توجه به شناختی که اون محیط دارم از ایران، از نوع بچه‌ها، از نوع ایده های بچه‌ها، حالا از نوع اینکه چقدر کار کنن، چقدر کارکن نیستن، چقدر اسمارتن، چقدر نیستن، شرایطی که تو میفهمی، اون مدل رو من خیلی بیشتر کارآمد دیدم که اصلا راجبش هم یه آرتیکل من نوشتم که مدل اینکیوبیشن به نظر من تو ایران خیلی بهتر از مدل اکسلریشنه. و واسه همینه که شما یه تایتلی دارین که من کلا باهاش غریبم، یعنی چه اینجا چه تو ایران MD Managing Director، با اینکه حالا تایتلی هست که کامنه ولی من تو دنیای استارتاپ ها نشنیدمش و شما اینطوری خیلی داشتین و میدونم که مدلتون هم اینطوریه که حالا لزوما چیز بدی هم اتفاقا نیستا، ولی فکر میکنم که کمتر جوین شدن به تیم اسنپ
اتفاقا چون اسنپ اون جنبه مثلا استارتاپ فاوندر و شیر و سهام و این داستانا رو نداره، جهت شدن بهش رو یه مقداری سخت‌تر میکنه، چون این ایده بیشتر استارتاپ‌های تیپ ما بود که سهام می‌خواستیم بدیم به بچه‌ها و بچه‌ها رو می‌آوردیم و بهشون آپشن پول میدادیم و از سهام تشویقی که بهشون میدادیم. این نکته شاید جالب باشه که اصلا برای کسی که حالا شاید این مدل‌های استارتاپ‌ها رو نمیدونن بگم، اینه که تو وقتی جوین یه استارتاپ میشی، یکی دلیلی که استارتاپ‌ها اولش یه مقداری جذابن و میتونن آدم به تیمشون اضافه کنن، خب تو وقتی اول استارتاپی خب پول نداری که آدم خیلی خفن بیاری و اتفاقا تو استیج هم هستی که آدم خفن هم حالا میخوای توی استیجایی از اون اول یه سری آدم سینیور میخوای، ولی چون پول نداری، هیچ کاری هم نکردی هنوز که برای تالنت های بیرون اینترستد باشه که جوین کمپانیت بشن، تو سهام میدی، بهش میگن آپشن پول یا سهام تشویقی، که چقدر داستان داشت تو ایران ترجمه کردن اینا، دایلوشن، رقیق سازی، نمیدونم سهام تشویقی، وستینگ پیریود. آره وستینگ پیریود که نمیدونم هنوز کلمه فارسی داریم براش یا نه. ولی کلا تو دنیای از دنیای از سیلیکون ولی این اینسپایرد شد این مدل، که این مدل برای استارتاپ اصلا اینطوری شد که استارتاپ تو دنیا خیلی باب شد به خاطر اینکه مدلی پیدا کردن براش که برای آدمایی که خیلی لزوما اینسنتیوی وجود نداره که ببینید کمپانی کوچیکی که پر ریسکشون رو کمتر کردن، اونرشون کردن، سنس اف اونرشیپشون رو بردن بالا، سنس اف ریسپانسیبیلیتیشون رو بردن بالا و به اصطلاح گلدن هندکاف هم بهشون زدن، یعنی دستبندای طلایی بهشون زدن که جزو این استارتاپ بشن، جایی هم نرن تا 3-4 سال و مدل وستینگ هم براش گذاشتن که اینجوری هم نباشه جوین یه استارتاپ بشی بعد یه سال بری و بعد بخوای سهام به خود ورداری. یعنی یه سری مدلایی پیدا شد برای اینکه استارتاپ‌ها چطوری میتونن اپریت بکنن و عملاً تقریبا خیلی از استارتاپ‌ها توی ایران مخصوصا حداقل ما خیلی اینکاریجینگ بودیم برای اینکه سهام بدیم به بچه‌ها، ولی مدل شما توی اسنپ اینطوری نبود که البته آخرین بار باهات صحبت کردم گفتی نه اینطوری هم نیست. ولی خب یه سری اتفاقایی که حالا میفته تو ایران، این مدل همون بحث اینکیوبیشن و اکسلریشن است که اینه که لیکوید کردن سهامت و اینه که تو به هر حال زمانی که من همیشه هر موقع شرکت که میزنم، مثلا حتی الان تو ترابیا تو ریحون، همیشه مامانم هم میپرسه که خب این کی به بار میشینه، آره نتیجه میگیری؟ بعد منم اینجوری هم که مامان مثلا یعنی چی، مثلا مگه بابا شرکت داشت مثلا منتظر بودی یه اتفاقی بیفته؟ مثلا خب داریم کار میکنیم دیگه، داریم کار میکنیم و میشویم، ولی همیشه مثلا مامانم که الان ترایب زدی این کی، میدونی مثلا اون ریحون زدی اون کی. بعد همیشه هم به خاطر اینکه همچین ترک رکورد جالبی هم نداریم، چون ازم میپرسه ریحون چی شد، مثلا اینجوری هم که اینجوری شد اینا، بعد یالا ترایب هم مثلا دوباره اونجوری، میدونی واسه همین جواب خیلی ریل تایمی ندارم اون موقع بهش بدم. ولی خب تو زمانی این سهام‌ها برات ارزش پیدا می‌کنن که دو تا اتفاق بیفته، یا توسط کمپانی بزرگتری اکوایر بشی یا بخرنت، یا بری تو سهامی عام و کمپانیت آی پی او بشه دیگه، اینیشیال پابلیک آفرینگ داشته باشی. تو این دو حالت تو میتونی کش اوت بکنی. یه اتفاقی که الان برای خیلی از انترپرنورها و فاوندرها تو ایران داره میفته، من با میلاد میگم با مرشاد پزشک هم صحبت کردم که کوفاندر الوپی، که الان اون هورایزن کش اوت نداری، یعنی نمیدونی واقعا این همه ریسک رو برای چی باید تحمل بکنی. و این سوال اساسی من تو هم بود، یعنی با توجه به اینکه الان تو ایران داره خیلی خوش میگذره و خیلی کارتو دوست داری و اینا، هورایزنتون ولی چیه؟ یعنی الان دلیل شخصی تو برای موندن در اسنپ تریپ، حالا میگی 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال دیگه، ولی چه پثیو برای خود داری میبینی؟ خب تو خودت به یه نکته خیلی مهم اینجا اشاره کردی، اونم تفاوت دقیقاً 2 تا مدل بود که حالا تو مدلی که تو داشتی تو ریحون یا حالا الوپی یا شرکت‌های دیگه، تو وقتی کوفند می‌کنی خودت یه قسمت مهمی از سهام رو داری و در واقع you have skin in the game. توی مدل خب گروه اسنپ خیلی فرق می‌کنه. سرمایه‌گذارهای گروه اسنپ سرمایه‌گذار بزرگی هستن و خیلی مدل سرمایه‌گذاری هست که شیرهولدر هستش و منیجینگ دیرکتور که همون در واقع مدیر عامل‌های ونچرهای مختلف هستن، مینی سی ایوز. آره مینی سی اوز، چون اونجا سی او واقعا تو گروه نمیگن، بیشتر هم منیجینگ دیرکتوری که مثلا ام دی حالا اسنپ تریپی، ام دی اسنپ مارکتی بقیه. چند تا ام دی دارین؟ هر شرکت یک ام دی داره یا نه شرکت مالتیپل ام دی داره؟ دقیقاً یه مدلی که تو گروه اسنپ خیلی رایج هستش اینه که هر شرکت معمولاً حداقل 2 تا ام دی رو داره
و اونم به خاطر اینه که منم خیلی باش موافقم. قبل از اون فکر نمیدونستم این مدل چجوری کار میکنه. همیشه فکر می‌کردم یک نفر باید در رأس وجود داشته باشه که همه به اون ریپورت کنن، ولی واقعا داشتن یک MD که در کنار تو باشه خیلی چیزا رو بهتر میکنه واقعا، چون مثل یه شریک ذهنی و همه جوره برای تو هستش و تو هر چقدر بخوای اون با تمام بار رو به دوشت بکشی تو همه چیزو نمیدونی. من واقعا خودم خوشحالم که یه کو MD کنارم دارم و تو مثلا اسنپ روم هم داشتم، تو اسنپ تریپ هم دارم و توی بقیه تیمای گروه اسنپ هم از اسنپ فود بگیر و کلا همه ونچرها همه مینیمم 2 تا MD رو دارن. حالا بعضی جا 3 تا دارن ولی تقریبا اوریج بین 2 تا 3. 3 تا منطقی تر نیست توی سیچویشنی که ممکنه کانفلیکت به وجود بیاد و نفر سوم مثلا ووت داشته باشه؟ یا اصلا نه اونقدر اینجوری نیست که کانفلیکت بخورین؟ و این یه سوال که میخوام تو فالوآپ سوال بعدی هم ازت بپرسم، وقتی تو الان MD یعنی بالا سر شما تو اسنپ تریپ دیگه کسی نیست به غیر از حالا مجموعه اسنپ؟ توی اسنپ تریپ نه دیگه، یعنی الان من و خب کو MD من که سحر هستش، ما در واقع تمام تصمیم گیری ها توی داخل اسنپ تریپ رو انجام میدیم. توی گروه اسنپ همه شرکت ها به اندازه کافی از همدیگه ایندیپندنت هستن، مستقل هستن، ولی در این حال با همدیگه هم خیلی کار میکنن. این یه چیز باز منحصر به فردیه که اونجا هست. ولی دقیقاً تمام تصمیم گیری ها که داخل اون خودمون شرکت میفته توسط MD انجام میشه. ولی خب مسلماً تو یه بورد داری، یه بورد دیرکتور داری و اینوستورها هستن که تو باید به اونها گزارش بدی و خیلی از مسیری که داری میری و دیرکشنی که داری میری باید تحت اپرووال اونا باشه، ولی نه اینکه بخوان تو ریز بریزه در واقع تصمیم‌ها بخوان حضور داشته باشن و مسائل کلی‌تر رو دقیقاً ماکروتر مایکرو منیج وجود نداره. چی داشتی میگفتی؟ اینم میخوام ازت بپرسم که راجب استراکچر تیمتون دارم ازتون میپرسم که استراکچر این که MD یه نفره یا 2 نفره و این که یه سوال خیلی فرانک هم ازت بپرسم، کسی که با بک‌گراند توی کمپانی بزرگ B2B مثل فایننس داشته و یهو چمدون برمی‌داره میره ایران، چجوری انداپ میکنه بره توی دنیای استارتاپ که حالا نمیدونم تجربهشو داشتی یا نه تو دنیای استارتاپ، ولی چجوری یهو کوالیفاید میشی که MD یه استارتاپ باشی؟ خب یهو نشدم دیگه، دقیقاً سوال همینه که من وقتی که وارد این گروه شدم در واقع توی خود لول گروه که به عنوان مدیر بخش سرمایه گذاری که دقیقاً مربوط به کاری بودش که قبلا انجام میدادم وارد شدم. بعد از 1 سال من خب اونجا بعد من با MD های مختلف آشنایی پیدا کردم و در رابطه با کاری که خودم داشتم و شناخت زیادی نسبت به همه تقریبا پیدا کردم. با 2 نفر آشنا شدم از MD های گروه که از زمان اسکانو بودن. نمیدونم اسکانو رو میشناختی یا نه؟ که خیلی اوایل بود، خیلی قدیمی، یکی از قدیمی ترین ونچر هستش که حامد و امیر حسین هستن. اون موقع سفرفای یک بیزنسی بود که گروه اسنپ زده و حامد و امیر حسین در واقع منیجینگ دیرکتوراش بودن و عین مدل ایر بی ام بی بود. حالا به خاطر یه سری مسائلی که وجود داشت و خیلی مطمئن نبودن نسبت به این مدل، اومدن مدل رو می‌خواستن تغییر کنن و اون موقع مدل زودروم که شباهت داره به اویو و در واقع اقامتگاه اقتصادی هستش که حالا استاندارد سازی در یک سری اقامت‌های اقتصادی است که من اون موقع با این 2 نفر آشنا شدم و با همدیگه در واقع اسنپ روم رو یه جوری استابلیش کردیم و خیلی ونچر کوچیکی بود. یعنی من قدم هایی که برداشتم اول واقعا خودم هم این شک رو داشتم که من تا حالا هیچ بیزنسی رو نرفتم خودم مدیریت کنم. همیشه توی اون ساید بی تو بی بودم که به مثلا حالا اون مدیر میگفتم تو بعد از نظر مالی این کارو بکن این کارو کن، ولی خودت هیچ وقت نرفته بودی تیم جمع کنی بخوای در واقع مدیریت کنی یه تیم رو و یه تیم بی تو سی. که خب وارد اسنپ روم شدیم. اسنپ روم رو آوردیم بالا و شروع کرد رشد کردن و یه تیم خیلی کوچولو بود که همینطور آروم آروم بزرگتر شد و فروشش آروم آروم بزرگ شد. هنوز هم ونچر کوچیکی هست نسبتا. تو کی دقیقاً جوین اسنپ تریپ شدی؟ 1 سال پیش. و چقدر از شکلی اسنپ تریپ گذشته بود؟ این سوال 4 سال.
4 سال از اسنپ تریپ گذشته اسنپ بود. تریپ الان 5 سال دقیقاً امسال 5 ساله شد و دلیلم که من وارد اسنپ تریپ شدم، خب من تجربه‌ای که تو اسنپ تریپ داشتم دقیقاً در زمینه تجربه هتلداری در ایرانه. یعنی تو باید با ساپلایرات هتل ها هستن، در صنعت گردشگری در واقع داری کار میکنی، زمینه هتلداری. و دقیقاً هم به خاطر اینکه تیم خیلی کوچیک بود و خیلی ما لین بودیم، من خیلی از کار من سمت ساپلایر دست من بود. خیلی از مثلا خودم میرفتم مثلا مسافرخونه های پایین شهر تهران میرفتم مثلا نگاه میکردیم با تیم ساپلایر، ما هم 2 نفر یعنی 3 نفره میرفتیم صبح تا شب مثلا هتلای 1-2 ستاره مسافرخونه تو ناصر خسرو کوچه پس کوچه های مختلف اینا رو میرفتیم پیدا میکردیم. و واقعا اون چیزایی که من تو مدت یاد گرفتم از صنعت واقعا هتلداری یا مهمانپذیر ایران، که مهمانپذیر هم مسافرخونه میشه، انقدر چیزای جالبی به من یاد داد. و تو در واقع نگوشییت کردن، چه شکلی دیل ببندی با هتلدارها و اینکه اصلا چه جوری فکر میکنن. خب این تجربه بود با من تا حدود 1 سال و خورده‌ای، تا بعد پارسال شد که یکی از MDهای اسنپ تریپ امیرعلی تصمیم گرفتش که از شرکت بره، از ایران بره و این در واقع پوزیشن به من پیشنهاد داده شد به خاطر حالا تجربه که تو دقیقاً زمینه هتل داریم. و خب اسنپ تریپ 2 تا ورتیکال اصلی داره، یکی هتل، یکی هم بلیت حالا هواپیما، قطار و اتوبوس، که خب من وارد قسمت هتل شدم. سحر هم چند ماه قبل از من هدایت ورتیکال بلیت رو دستش گرفته و بعد خیلی هم اتفاقی ما هر دومون وارد اسنپ تریپ شدیم، یعنی با هم دیگه، اینطوری نبود که همزمان سلکت بشیم که بریم وارد این تیم بشیم، ولی خب بهترین اتفاقی بود که افتاد و میگه بهترین افرادی هستش که من باش کار کردم. 2 تا MD نان تکنیکال داریم که به تکنولوژی و اینترنت و کامپیوتر و اینا لزوما ربط ندارن. اون وقت مثلا چجوری تیم تکتون رو ساختین؟ آیا اینا کمکایی بود که اصلا، چون یه مدلی که توی راکت اینترنت هست، هنوزم نمیدونم که این به کار میره راکت اینترنت یا نه دیگه، they are not shy about using this word، ولی اینه که یه تیم مینلندی هست که سریع HR میفرسته تو اون کشور و شروع میکنه مارکت ریسرچ کردن و سریع آدم میفرستن. یعنی خیلی فست و اجایلن توی تشکیل دادن شرکت و تیم ساختن و همیشه یه تیمی هست که داره سافتور پلتفرم رو پروواید میکنه. آیا سافتور پلتفرم رو ساختین از اول یا نه سافتور پلتفرمتون هم بهتون دادن؟ نه، چیزی داده نشد. البته من راجع به اسنپ تریپ اگه بگم، اسنپ تریپ الان یه شرکت 5 ساله است و من 4مین سال وارد شدم و خب خیلی از چیزها ساخته شده بود. در واقع من وسط راه وارد شدم، ولی خب اگه بخوایم نگاه کنیم مثلا اسنپ روم یا ونچر کوچیک‌تر، اینا هم خود تیمای تک از اولشو خودشون ساختن و خود بچه‌ها کد زدن، خود دیولپرها وجود داشتن. در زمینه که چجوری میتونه یه آدم نان تکنیکال که خودش تک نیست یک شرکت تک رو منیج کنه، باهات موافق نیستم. نه لزوما CEO نان تکنیکالن همه تقریبا. خودت هم نیستی. من تکنیکالم. خب ولی خب میفهمم چی میگی، که مثلا بخوای خودت بشینی مثلا کل مثلا دیولپمنت رو انجام بدی. آره من پروداکتامو خودم میسازم. اگه سوالت اینه، این نیستم برم آیدیامو بدم بیرون برام بسازن. ولی بیرون که آره، خب تو باید ببینی که چه بک‌گراندی تو مدیریت داریم. خب اگه بخوای نگاه کنی، سحر که خودش از قدیمیای بامیلو، یعنی هم کامرشال دیرکتور هم مارکتینگ دیرکتور بامیلو بوده، سو توی صنعت یعنی اکوسیستم استارتاپ ایران خیلی آشنایی داشت، از قدیمیای باز گروه هستش. من هم خب بک‌گراندی که داشتم حالا تو زمینه فایننس کار کردم، خب قبلش هم MBA خونده بودم، یعنی با مدیریت آشنایی داشتم و اصلی ترین تجربه مدیریت من از اسنپ روم بود که خب یه تیمی خیلی کوچیک رو به 100 نفر تقریبا ما رسوندیم. این تیم تقریبا قابل یعنی سایزبلی شده بود و مهمترین تجربه مدیریت من از سمت اسنپ روم بود که همین هم باعث شد که من بتونم بیام تو این پوزیشن جدید و در واقع از من دعوت بشه که بیام جوین کنم. و خب خیلی الان
تیم بزرگتر هستش، چالنجر بیشتر، تیم بسیار مچورتر هستش، چون تیم 5 ساله با یه تیم 1-2 سال فرق داره. خیلی سال آردی هست، استبلیش شده. ولی خب تو آدمایی رو هایر میکنی که اونا تو زمینه کار خودشون اکسپرت هستن و تو لازم نیستش که بتونی خود کدو بفهمی که چی نوشته، ولی تو پروداکت تو کامل باید بشناسی. من خودم تمام ریکوایرمنت های پروداکت میدم، خودم پروداکت ها رو میشینم در واقع باشون برمیرم، هر وقت میخوایم ریلیز کنیم همه ایرادش Don't get me wrong سبا، سوالم بیشتر از اون جهت داره میاد که چجوری خودتو اکسپوز کردی برای همچین پوزیشنی. میدونی یعنی میگم همون واقعا اسنپ روم بزرگترین جرأت رو واقعا به من داد که اصلا وارد این بازی بشم. اولی که من وارد اسنپ شدم واقعا برام ترسناک بود، به خاطر اینکه واقعا جدید بود که من بخوام برم یه بیزنسی که حالا بعد دی تو دی داره، از کاستومر کیر داره تا ساپلای تا آپریشنز تا تک تا مارکتینگ، تو وارد بشی و بخوای اون تیم رو هدایت کنی. ولی خب کو ام دیه که کنارت هستم خیلی تاثیر داره بود. این افرادی که در کنار، یعنی همیشه به نظرم خیلی مهمه که تو چه پارتنری کنارت داری برای کار، برای دوستی، برای زندگی. همه این یکی از مهمترین فاکتورها تو کل زندگیته. و توی هم اسنپ روم هم اسنپ تریپ من این شانس رو واقعا داشتم که با MD هایی که در کنارشون کار کنم که هم اونا خیلی به من یادم، هم تجربه داشتن تو این زمینه. یعنی امیر حسین و حامد هم میگم از اسکانو وجود داشتن، اومده بودن، یعنی تمام فوت و فن این داستان ها رو بلد بودن و به من یاد میدادن و منم یاد میگرفتم و حالا الان من خودم میتونم به یه سری آدم دیگه اونا رو یاد بدم. و این یه سایکلیه که تو همینطور بعد آدم های جدید رو بیاری و خودت هرچی یاد میگیری انتقال بدی، اونا انتقال بدن و همونطور که خودت گفتی این سیکل ادامه پیدا بکنه. آره نه کاملا متوجه حرفات هستم و خیلی هم ایمپرستم تو بیانست کاری که کردین. حالا برگردیم به همون سوالی که اول ازت پرسیدم، اینی که این پثر رو حالا به کجا میبینی؟ یعنی اصلا به این رسیدیم که دلیلی که تمام این حرفا زدیم این بود که پوزیشن‌های کلیدی هم حتی توی جایی که استراکچر اسنپو داره که بهشون سهام تعلق نمیگیره، که حالا شاید هم بگیره، من نمیدونم، چیزی که ما میدونیم مدلشون اصلا این مدل نیست، نه که نمیدن نامردن چه آدمی بدی، اصلا مدلشون همچین مدلی نیست که مدلی بود که کارم کرد. میدونی یعنی من یک دلیلی که داشتم میگفتم این بود که ما اتفاقا با دادن این سهام و این داستانا یه مقداری الکی کارهای خودمون رو گره زدیم و تا زمانی که بخوای تیم رو بشناسی ببینیم آدم اصلا فیت کارته و اینا، بعد اصلا اشتباه شد. یعنی خیلی بیشتر به جایی که کمک کنه که باعث بشی فلوریش بکنی، خیلی بدتر گیرمون انداخت، کارهای اداریش بیشتر شد اصلا. ولی خب اسنپ همیشه این داستان رو داشت، کویک داستان هایر فاست فایر فاست رو داشت دیگه، یه همچین جنبه‌ای داشت توی تا بتونه تیمش رو سریع تشکیل بده، خیلی اجایل تر بود به اصطلاح. و حالا دارم ازت میپرسم که الان پسی که از نظر کاری داری میبینی چجوریه؟ یعنی الان فکر میکنی 2-3 سال 4 سال دیگه چجوری میشه؟ آیا اصلا اکوزیشنی توی ایران هست که مثلا بخواد باعث بشه اسنپ بتونه کش اوت بکنه که کسایی که زیرش 30 نفر هم بتونن استفاده بکنن؟ آیا چشم آی پی او دوختین در ایران؟ چجوریه؟ حالا اینا رو شاید اصلا حالا در لول الان خودتو در پوزیشن اسنپ قرار نده، به عنوان رفیقم فکر کن چه جوریه اینا. یعنی حالا فکر نکن یه حرفی الان بزنی یه سری میان بهت گیر میدن نه خب ببین احتمال چیزای مختلف واقعا وجود داره. یکی همه آی پی او که خودت بهش اشاره کردی میتونه همیشه یه امکانی باشه واسه یه شرکتی تو این حجم فعالیت. خیلی چیزا باز میتونه بستگی داشته باشه به شرایط. تو برای چی موندی؟ فکر میکنی به این اتفاق، یعنی فکر میکنی اینا تا 2-3 سال دیگه است؟ یعنی برنامه چیه؟ مثلا سوال مثلا پیچیده‌اش نکن. من میام و نگاه میکنم به جایی که خب اسنپ تریپ هست، برای اینکه من کاری که دارم میکنم تأثیر خیلی مستقیمش روی اسنپ تریپ هست. من باید بیام ببینم که شرکتی که الان توش هستیم داره به کجا میره
و برای من اون خیلی یه مسیر مشخصیه که خیلی هم پستی بلندی خواهد داشت تا بخواد به اونجا که تو ذهن من هست بخوام بهش نزدیک بشم برسه، ولی حداقل اون ته و یه جورایی میتونم تصور کنم که چه شکلی خواهد بود. تو بذار از تو یه سوال بپرسم، فکر می‌کنی که توی برای مثال صنعت هتلداری ایران فکر می‌کنی چند درصد بازار هتل، خرید هتل در ایران آنلاینه و چقدرش آفلاینه؟ ببین راجع به این هتل اول من یه چیزی بگم، چون این هتل یکم تریکیه. من یه فیلمی هست، فیلم خیلی خیلی قدیمیه به اسم میدلمن. این فیلم راجع به اون اولین بار که مثلا اینترنت به وجود اومده بود و اینا، یه سری آدم شروع میکنه. اون موقع مثلا مجله پلی بوی بود و نمیدونم از این مجله های پرن بود و اینا، و اولین باری که اینترنت اومد یه سری آدم شروع کردن از این مجله ها اینا عکس گرفتن و عکساشو میذاشتن روی اینترنت، و بعد آدما میتونستن، بعد برای اینکه بتونن مثلا اکسس بدن به آدما و اینا، مجبور شدن اصلا الگوریتم‌های کردیت کارت و اینا درست بکنن. یعنی تمام این اتفاقایی که کردیت کارت به وجود ما اینا رو اصلا تو دانشگاه داشتیم. یعنی کردیت کارت و تمام امکانات سکیوریتی it comes from poor industry, streaming technology it comes from poor industry, HD نمیدونم بلوری، تمام این تکنولوژی‌ها پایونیرش پور اینداستری بود که داشت تمام این تکنولوژی‌ها داشت میرفت بالا. انکریپشن پور اینداستری. سرچ گوگل که تو میبینی میتونه فیلتر بکنه وقتی سرچ میکنی خیلی مثلا عکسای مثلا پورن نمیبینی و اینا، به خاطر این الگوریتمایی که میتونن اسکین انسان رو تشخیص بدن، اون کالرها رو میتونن پیدا بکنن، اونا رو حذفش بکنن. یعنی صنعت ما که تو دانشگاه استادی می‌کردیم راجع به این اینداستری خیلی می‌خونیم. تو فیلم میدلمن وقتی اینا داشتن خیلی پول در می‌آوردن از این کاری که کرده بودن، این عکس‌ها رو گذاشته بودن، پیمنت هم به پا کرده بودن، شب مردم پول می‌گرفتن رو کردیت کارت که بتونن آنلاین خرج بکنن با کردیت کارتشون. به خاطر اینکه این همه پول داشت جمع می‌شد، از یه نفر، از یه حسابدار خواستن، از یه اکانتنت خواستن که کمکشون کنه پولا رو بسازه. بعد یارو تا وقتی فهمید که اوه اینا تو چه بیزنس و تو چه اینداستری ان، بیخیال شد که بهشون کمک بکنه. فیلمش هست، حتما فیلم میدلمن رو نگاه کن. بعد برای اینکه یارو بخواد قانع بکنه که تو چی کار داری، اون پشت چی کار داری میکنی یا پول داره از کجا میاد، تو کارت اکانتینگ کار خودتو بکن، مثال هتل رو زد. یعنی گفتش که تو فکر میکنی هتل مثلا پول اصلیشو از کجا میاره؟ میدونی فکر کردی هتل مثلا یه سری مردم همیشه دارن میرن مسافرت میکنن، میرن تو مسافرت و پول در میارن؟ نه، همه مثلا وان نایت استند و شباس و اینا، و ارجحیت پول اینداستری هتل دتس ا فکت داره اینجوری میاد. و وقتی حالا میگی راجع به ایران داریم صحبت میکنیم، جایی که من دارم فکر میکنم که همه باید خیلی مجرد که حتی میذارن، ولی باید پاشی با چیه شناسنامه و اینا بری و باید نشون بده اینا. من احساس میکنم پس راجع به یعنی احساس میکنم مارکتی رو داری مقایسه میکنی که اصلا شبیه مارکتی که من فکر میکنم هست نیست. یعنی من فکر میکنم واقعا گردشگریه، نه صنعت هتلداری. یعنی این دوتا مقوله جداست، یعنی صنعت هتلداری و صنعت گردشگری عملا اینجا حداقل دوتا تاپیک مختلفه. خب آخه گردشگری تو توش چیزای دیگه هم داری، مثل هواپیما، ترانسپورتیشن و گردشگری هست. فقط من یه سری آدم خواهی شب بخواهن اکامودیشن، حالا تو بگو هتل مهمانپذیر، هتل آپارتمانه، تو میخوایی مثلا بری یزد یه شب یه هتل بگیری. خب همینجوری دوست داری بری یزد یه شب هتل بگیری؟ نه ولی خب آره میکنن دیگه، یه شب میان یزد هتل میگیرن با مامانت، دارین میرین یزد، قسمت‌های دیدنی شهر رو ببینی، یه شب میخواید یزد میخوایم هتل ببینی. این چقدر این چقدر از ترانزکشن‌های هتل ایران داره به صورت آنلاین انجام میشه، بوکینگ‌های هتل، و چقدرش آفلاین انجام میشه؟ درصدی اگه بخوام بهت بگم که کاملا هم دارم تو هوا میپرونم، ولی با توجه به این که احساس میکنم همچنان کسایی که قدرت خرید دارن هنوز پدر و مادران، هنوز جوانان نیستن که قدرت خرید داشته باشن، هنوز اونان که دارن این تصمیم‌ها رو میگیرن و جای رشدش هم احتمالاً هنوز خیلی زیاده. فکر میکنم داریم راجع به 6-7% صحبت میکنیم یا خیلی شاید کمتر حتی آنلاین. نه بیشتر. آره خیلی آندرستیمیت کردی. 15 نه یه خورده بیشتر. 25
تقریبا آره بین 20 تا 30%. خب حالا اینو بیا مقایسه کن با آره باید همون اول همین عددا میگفتم به خاطر اینکه جمعیت ایران هم کوچیکه البته اینجوری هم باید حساب بکنی. آره ولی داری درصد رو میگی دیگه، داری میگی چند درصدش داره آنلاین نه انجام خب احساس میکردم خیلی زیادن و خیلیشون پدر مادران میدونی یعنی داشتن احساس میکردم که اون تعدادی که پدر و مادرانو دارن بلیط و اینا میگیرن خیلی نسبت به جوونا من فکر نکنم مثلا آره چرا دیگه الان مادر پدرام مثلا بلیطای هواپیما مادر پدرای چند ساله تو منظورته؟ مادر پدرای ما یا تو الان مادر بخواد کانادا بلیط بگیره تو الان بلیط به کانادا چجوری گرفتی؟ از اسنپ تریپ. خب تو گرفتی؟ نه تو گرفتی. مامان بابات مثلا اگه بخوام بگیرم اونم از اسنپ تریپ استفاده میکنن 100% باید. اوکی. ولی خب حالا بلیط تو الان خب مثلا بلیط هواپیما چیزی بود که خیلی زودتر آنلاین شد، بخاطر اصلا کلا پروداکت ساده تریه خرید بلیط هواپیما، چون تو آل فردوسی بود این 100% چند این دیده بودی اونو مال فردوسی بود. آره خنده میکنی. آره آخه داستانی که تو گفتی درصد داری میگی دیگه. آره درصد. الان تازه افتاد. نه همون موقع هم فهمیدم میدونستم، فقط خواستم دوباره یه مقداری هم چیز بکنم. ولی خب منظورم همین بود، من وقتی میخواستم دارم میگم 10% احساس میکنم یه مارکت 10% خیلی داشتم از این میدیدم یعنی مثلا تو آمریکا 350 میلیون بگی 10% خیلیه واسه همین فکر می‌کردم حجمش آره خب خیلی کوچیک‌تره تعداد اتاق‌هایی که در ایران هستش که هتل‌ها دارن. ولی تو یه بازاری داره که حدود 20% آنلاین، 80% آفلاین، یعنی هنوز 80% آدم‌ها در ایران وقتی که میخوان برن سفر یا زنگ میزنن به هتل یا میرن اونجا، اول میرن توی هتل و به صورت واکین یا حضوری اتاق رزرو میکنن. که تو آنلاین فود اوردرینگ هم تقریبا همین عدداست فکر میکنم. البته الان احتمالاً مارکتش گنده‌تر شده، بیشتر شده، ولی اونورم 20% تلفن 20% آنلاینه، هنوز 80% به روش سابق تلفنی. مهشاد پزشک هم این حرفو تایید کرد، گفت حتی توی رزرو پیک هم هنوز کامپتیشن الو پیک اون اسخرآغاست که با موتور وایساده همونجا دم دقیقاً. یعنی حالا بلیط هواپیما این بازار الان تقریباً 50%ش آنلاینه. یه چیزیه که خیلی زودتر از هتل آنلاین شد و ساده تر هستش برای اینکه آنلاین بشه، به خاطر اینکه تو یک سری ایرلاین داری که مشخصاً خیلی نرخ‌ها تعیین شده تر هستش و در واقع تو حالا با API گرفتن خیلی راحت تر میتونین بلیطو بفروشی، نه اینکه کار آسون تره. ولی دارم میگم بازاری که خیلی زودتر آنلاین شده. حالا بیا اینو مقایسه کن با هتل که هنوز 80% آدم‌ها زنگ میزنن یا میرن حضوری و دقیقاً ما اون مندیتی که دارم میگم من دارم که من تا 2-3 سال دیگه کجا رو میبینم اینه که ما واقعاً خود ما عاملی بشیم که این مارکت آفلاین به آنلاین تبدیل بشه و این یه بزرگترین در واقع چالشیه که من الان دارم شب و روز بهش فکر میکنم و تیم داره بهش فکر میکنه و همه داریم به اون سمت میریم که چی کار کنیم که این بازار آفلاین به آنلاین تبدیل شه، چون خیلی مسائل زیرساختی و مشکلات زیرساختی توش هست. یه ورکشاپ ران کنیم همین الان با هم فکر کنیم چجوری میتونیم کارو بکنیم. آره حتما. پرسوناتون کیان؟ مثلا کیا رو میخوای، کیا آفلاینن میخوای آنلاینشون بکنیم؟ خب ببین پدر مادر است که برای گردشگری داره میره، بیزنس تریپ هست که منشیه داره زنگ میزنه، همه. تو ما اولا که 50% تقریبا یوزرهایی که از ما خرید میکنن چه واسه هتل چه واسه بلیط هواپیما سفر کاری دارن میرن. یعنی در واقع نصف کمتر برای موارد حالا توریستی و زیارتی و مسائل دیگه هستن، ولی نصف برای سفرهای کاری در واقع دارن سفر میکنن. و اون بوکینگ رو کی انجام میده؟ منشی شرکت انجام میده؟ خود اون شخصی که سفر میکنه داره انجام میده؟ خب هر دو تا حالتش داره انجام میشه تو، ولی خیلی ها خود افراد هم چون کارهای شخصی کارهای آزاد دارن انجام میدن خودشون میان رزرو رو انجام میدن و تو وقتی بعد از اون سروی هایی که ازشون میپرسی دلیل سفرت چی بود مثلا میگن دلیل کاری داشتیم. اونایی هم که مثلا حالا پنل سازمانی دارن، چون ما توی اسنپ تریپ بی تو بی هم میفروشیم دیگه، یعنی با سازمانی ها کار میکنیم، حالا به صورت در پنل دارن، میتونه همون منشی بیاد خرید کنه برای شرکت اگه اسکیل بزرگتر باشه، مثلا شرکت خیلی بزرگ از میان از پنل سازمانی استفاده میکنن. حالا تو برای که بخوای یه بازاری که 80%ش آفلاین هستش که هدف ما هستش که بتونیم بازار آنلاین کنیم،
یه مسئله خیلی معضل فاندامنتال و اساسی زیر ساختی وجود داره، اونم قیمت و شفافیت قیمت ها تو ایران هستش. تو هر وقت که زنگ بزنی به هتل و بتونی یا واکینگ کنی بری اونجا و بخوای هتل رزرو کنی، حتما به تو نرخ ارزون تر میده تا یه اوتیه یه آنلاین ترافل ایجنسی مثل حال ما. و این دقیقاً قسمت اصلیه که بازار نمیتونه تبدیل به آنلاین بشه، چون همه میگن خب من اگه زنگ بزنم میتونم ارزون تر بگیرم، چرا بیام آنلاین رزرو کنم؟ مگر قرار نبود، مگر توی این ور اینجوری نبود که قبلا این OTA ها اومدن خیلی بالک تو زمان قدیم اینا رو رزرو کردن و خریدن و چون رو تعداد گرفتن قیمت بهتری میتونن بدن؟ نه خب اون برای اینکه تو بخوای گارانتی کنی، تو برای اینکه بخوای همچین کاری انجام بدی بعد یه پول کپیتال خیلی زیاده. کاری که booking.com کرده اصلا این نبوده. یعنی بوکینگ خب این راههایی که ما الان رفتیم و تو چندین سال گذشته رفته و تو امکان نداره بتونی یه هتلی رو پیدا کنی که زیر قیمت بوکینگ به تو به زنگ بزنی بهت قیمت بده. و همیشه توی قراردادها و تمام چیزهایی که با هتل ها در واقع مراوداتی که با هتل ها دارن اینه که قیمتی که در سایت booking.com نشون داده میشه باید کمترین قیمتی که وجود داره آنلاین و آفلاین وجود داشته. اصلا به خاطر اگه این کارو هتل انجام نده جریمه میشه، جریمه‌های سخت خب میشه. این کار اسمارتی بود که اسنپ توی الان به ماشینه چی میگین؟ اسنپ. بقیه ولی یه چیزی تنگش دارم. الان اسنپ کار اسمارتی که کرد این بود که قیمت‌ها رو شدیداً دراپ کرد تا این تغییر رفتاری انجام بشه. کاری که ما باید توی غذا می‌کردیم. یکی از آرگومنت‌های ما که خیلی ما هزینه سفارش آنلاین غذا زیاده، اینه که حداقل ما باید برای این ایجاد کردن این تغییر رفتار ما باید خرید آنلاین از خرید رستوران مستقیم باید ارزان‌تر می بود. دقیقاً. یا حداقل همون قیمت. اصلا اگه یادت باشه توی ریحون من با کانسپت کد تخفیف من مشکل داشتم که اگرم یادت باشه ما اصلا یه دوره یه ماه اینجوری بودیم که آقا this is 20% 10% از همه جا ارزون تره. آقا هر کاری اصلا کد تخفیف چیه؟ من میخوام این تغییر رفتاری ایجاد بشه که تو حتی قیمت این کارو کنی، که تو حتی فکر نمی‌کنی به این که من برم زنگ بزنم. یعنی یا حتی اگرم الان خواستی زنگ بزنی دم دستت بود راحت ترم بود، ولی باز ترجیح میدی که تو بری آنلاین خرید. خب اینو تو این کارو می‌کردی بعد ولی خیلی هم ازش بالا پولمون نسبتا خب زودتر داشت. هزینه تو باید بدی. اگه نخوای هزینه تو بدی پس باید بری سمت ساپلایرات. آفرین. خب آره ولی پس داریم از دید اند یوزر نگاه میکنیم، پس این کمتر شدن هزینه باید اتفاق بیفته برای تغییر رفتاری، همونطور که booking.com این کارو کرده. آره خب booking.com این بار رو گذاشته رو دوش خود اون هتل که تو اگه میخوای که من به عنوان بزرگترین OTA برای تو فروش داشته باشم که تو خیلی هم به من وابسته هستی برای فروشت و داریم در کنار هم دیگه، چون واقعا پارتنرهای اقتصادی هستن هتل ها و OTA نیستش که فقط ساپلایرت باشن. یه مارکت پلیس اونم دقیقاً. تو در کنار هم دیگه تو داری یه اند یوزر رو وصل می‌کنی به یه ساپلایر و اگه این نباشه هیچ اتفاقی نمیفته، اگه تو نباشی اون اتفاق نمیفته. این که تو بیا این ذهنیت رو در واقع تامین کننده ها به وجود بیاری که ما کنار هم هستیم و تو نباید همیشه منو دور بزنی که من داستان که ما تو ریحون هم داشتیم این بزرگترین چالش. این به خاطر اینکه ساپلایرها نسل قدیمن، یعنی الان این قضیه خب ماها که نسل جدیدیم با داریم با ساپلایرهای عتیقه کار میکنیم و در این اصلا شکی نیست که این درست. خب حالا این داره این اتفاق آروم آروم میفته. یعنی اسنپ فود هم خیلی موفق بوده تو این زمینه. یعنی با تو چجوری اسنپ فود با تمام ریسپکتی که دارم به خاطر نسبت مدل اینکیوبیشنش they just simply had more money. That's as easy as that. نیستش دیگه. به هر حال it all comes down to that though. میدونی؟ آره خب میگم دونه دونه هم میشی، ولی منم به من پول میدادی به هر حال کوشش و خطااتو داشتی انجام میدادی. 100% خب پشتوانه مالی مهم هستش، ولی تو باید بیای ببینی چه استراتژی، یعنی دقیقاً اون ارتباطی که تو با تامین کننده برقرار میکنی و قراردادها و نوع فروشی که براش انجام میدی، چون همون قدری که تو احتیاج داری به اون تامین کننده اون هم احتیاج داره به فروش و از روی پلتفرم تو. ولی این براشون ورکشاپ نذاشتیم انگار هیچ کدوممون که بگیم آقا این کار داری میکنی داری حالا شما من
شما صنعت هتلداری رو بخوای با غذا و رستوران مقایسه کنی، من واقعا میتونم بهت قول بدم که هتل سخت ترینه. بنچمارک 80% از کجا آوردین؟ حالا شاید احتمالاً مال شما چون یکم دیتا ترانزکشن خیلی مشخصه. ما خب خیلی مارکت ریسرچ میکنیم. تو مکنزی ما تو ایران نداریم. مثلا ما هنوزه بین علما بر سر اینکه مارکت غذای ایران چقدر و چقدرش آنلاین، هنوز بین علما اختلاف هست. میدونی من نمیدونم الان ما یا حتی سر ترانزکشن های سوپر، حالا سر ترانزکشن های سوپرمارکت به خاطر اینکه آلردی سیستم پخش سیستم مویرگیه، یه دیتاهایی بود که میتونستی حدس و گمانی بزنی، ولی هنوز بین علما اختلافه بر سر این قضیه. آره دقیقاً. خب سخته، ولی ما خودم گوش دوه. آره بزن ایرپلین مود یا دو بغلش رو بزن سایلنت. البته منم تو جیبم امروز زنگ خورد، جفتمون امروز رفتیم رو میوت. دانیال شیدبش زنگ زد. آره اون چطوره؟ اونم بود تو پادکست. آره دقیقاً همین که تو بخوای این رو جا بندازی، این اون چیزیه که من واقعا 2-3 سال آینده خودم رو توش میبینم. و پروژه جالبی هم هست. من اتفاقا حسودی میکنم بهت که همچین پروژه جالبی داری. یعنی تو نمیدونی با چه اتفاقایی ما روبرو میشیم توی زمین. و خب یه سری قسمت ها، یعنی باز هم توی خود هتل ها طیف داری. تو یه سری هتل هایی داری که خیلی با اینویشن دارن میرن جلو، واقعا های تک ترن و ذهنیت های جدیدتری دارن، دوست دارن تغییر کنن و واقعا هم وقتی که میان و به تو اعتماد میکنن، چون در کنار هم دیگه داری کار میکنی به عنوان یه پلتفرمی که داری براشون فروش انجام میدی و نتیجهش رو میبینن و میبینن که مثلا اسنپ تریپ داره در سال برای من انقدر از اتاقمو میفروشه، خب میگه که من چرا همکاری نکنم برای اینکه این تعداد بیشتر هم بشه. چون تو از کانال خود هتل تو چقدر مگه ریچ داری؟ تو حالا فوقش یه وبسایت داشته باشی، مثلا یه هتل خیلی خوب تو تهران مثلا اسمیراس پلس که وبسایت داره، حالا تیم فروش خیلی حرفه‌ای داره، تلفن و دیگه همین با واکین. تو اینو بیا مقایسه کن با یه پلتفرمی مثلا اسنپ تریپ که رو خود سوپر اپ اسنپ هم هست که 20 میلیون یوزر میتونن اون اتاق رو در آن واحد ببینن. خب مسلماً از نظر مارکتینگ و دسترسی به یوزر ما خیلی قوی تر هستیم. پس شما تاپ آف د فانل رو داری نون می‌کنی تو و اون هتل وقتی که اینو میفهمه که تو چه دسترسی داری در اختیارش میذاری، خب همه کار رو باید بکنه که ولی در حال حاضر احساس خطر داره میکنه تا احساس این بکنه که دمشون گرم اینا تاپ فانل نه. خب این اتفاق واقعا داره توی سری هتل‌ها میفته و داره به اون سمت میره، چون هر چقدر اون هتل بخواد رو مارکتینگش هزینه کنه، هر چقدر تو بخوای خودت یوزر، مخصوصا الان تو دوران کرونا که خب خیلی اوضاع بدتر هم شده، واقعا تو اون ریچو نداری. تو 20 میلیون یوزر رو نمیتونی بهش اتاقتو نشون بدی، عکسای اتاقتو ببینن. و این دقیقاً چیزیه که تو باید با هتل بشینی حرف بزنی و سالها داره طول میکشه که این ذهنیت به وجود بیاد که این برای من خوبه، پس من هم مثل هتل‌های دیگه‌ای که با بوکینگ همکاری کردم، با booking.com، من همون راه رو برم و این صنعت، این در واقع این صنعت هتلداری رو از آفلاین خود من که هتلدار هستم آنلاینش کنم، چون هزینه‌اش برای من کمتره. آره. این دقیقاً اون چیزیه که تو باید الان واقعا ورکشاپ بذاری بشینی آموزش بدی. میتونم حدس بزنم که کار شما احتمالاً راحت‌تره به خاطر اینکه اسکیلتون گنده‌تره، ولی ما داشتیم با رستوران دارا، با اصغر آقا، با خود اونر اصغر آقا داشتیم بحث می‌کردیم. شما احتمالاً با یه مدیر مارکتینگ جوانتری که اصلاً اینطوری نیست. نه ببین هست توشون، ولی تو مثلا فرض کن تو مثلا 2000 تا هتل ساپلایر داری، از این 2000 تا مثلا شاید واقعا تاپ 10% اونطوری باشن. تو هتل های یه سری هتل‌ها داری که اصلا اینترنت ندارن، یعنی ما برای اینکه مثلا پنلمون رو بتونیم تو این هتل‌ها بذاریم براشون اینترنت خودمون ست کردیم. تو ببین ما هم داشتیم، ما هم خود کیس داشتیم. ما که اصلا از اینکه بریم براشون آیپدهای اندرویدی بگیریم و همینا رو ما داشتیم. ولی اگه دقت کرده باشی، نه ولی واقعا 90% بیشتر میتونم بگم شاید اونطوریان که تو خیلی سخته، یعنی واقعا اون کسایی که حرف تو رو بفهمن و واقعا بفهمن که این به نفعشونه خیلی کمتر، ماینوریتی ان واقعا. من یادم میاد مثلا تو ریون مثلا سفارش که میاد رو کامپیوتر رو زنگ میخورد اینجوری که یارو میرفت رو صندلی، مثلا اینجا دیدی تو مثلا میری مثلا اوبر مثلا اوردر میاد، مثلا رو جلوشون 5 تا مثلا آیپد و اندروید دیوایس اینجوری تپ تپ میزنن میرن. مال ما اینجوری که صدا میداد یارو مثلا پا میشد عینکشو میذاشت
میشست اینجوری نگاه می‌کرد مثلا ببینه اوردر چی اومده. این قشنگ نیست. تو چیو داری تبدیل به چی میکنی؟ به نظر من هنر همینه که تو یه جایی هستی که واقعا از یک قسمت سنتی تو داری میبری اون صنعت رو بریکینگ تا قشنگ. از نظر من قشنگه. نه آره کاملا متوجه میشم برات. این تاثیر دیگه، این تاثیرگذاریه. آره. شما بیشتر ولی booking.com رو دارین مدل میکنین یا Airbnb رو؟ و اگر حالا این یا اون چرا؟ بخواید شباهت بگیرین هم booking.com، چون واقعا ساپلایر های اساسی و اصلی ما هتل، یعنی ما تو صنعت هتلداری هستش که داریم خیلی با قدرت. استارتاپ دیگه هم یادم یه چیزایی بود که مدل ایربی دارن، یعنی تو بتونی حالا جای شخصی نه به معنی اینکه مثلا خونه تو بری بگیری، ولی مثلا الان تو مثلا میری قشم و اینا، مثلا اونا که هتل نمیرن اونا کجا پیدا میکنن آدما رو؟ هستش خیلی وبسایت‌های هستن تو شمال ویلا الان یه سری سایت‌ها بود از اینا زیاده الان. چه جوری اینا چه جوری اونا با شما نیستن؟ شما اصلا با اون تیپ ساپلایرها کار نمی‌کنید؟ ما ویلا هم بهش میگم ویلا به اون نوع Airbnb در ایران. تو من گفتم ویلا شما. آره دیگه اسمش میشه ویلا در Airbnb در ایران میگن ویلا کلا. اون هم روی اسنپ تریپ هستش ولی اصلا الان برای ما فوکس نیستش. ما با یه ثرد پارتی رون کار میکنیم ولی میگم بیشترین فوکس برای ما رو خود هتل بود. یعنی booking.com رو اگه بگیری جاهایی که در واقع مجوز گردشگری دارن و دارن به صورت آفیشیال کار میکنن. خب این لیمیتیشنتون پس توی ایران اصلا کلا این قضیه هست؟ یعنی اصلا کلا یه مجوزی باید با یه سری آدم کار کنی، یعنی اصلا یه مجوزی وجود داره که باید یه سری داشته باشه؟ آره بهش میگن پروانه بهره برداری که از در واقع وزارت گردشگری باید بگیرن که تو اینجا یه جایی هستش که مورد تایید هستش و این در واقع اصل تمرکز ما رو هتل های ایران، هتل ها، مهمان پذیرها، هتل آپارتمان، همونایی که در واقع این پروانه رو دارن. خب واسه همین دارم ازت میپرسم که برای اینکه بتونیم تکل بکنیم این پروژه، اینکه چجوری 80% دیگه آنلاین بشن، خب یه نیاز خیلی زیادی داریم به اینکه پرسونل رو بشناسیم و یوز کیسش چیه، کی داره برای چه کاری میره هتل، که بعد خودمون رو بذاریم تو یوزر جورنیش ببینیم کی این باعث میشه فکر بکنه و کی تریگر میشه که اپلای کنه یا سرچ کنه یا آنلاین انجام بده. شما الان ماجوریتی لیدتون از کجا؟ تو ایران خیلی همه چی تبلیغاتیه. ما برای چای بمون یه دونه ادم نساختیم تا حالا، همش ارگانیک سیو. من نمیدونم شما مثلا من الان سرچ کنم رو گوگل رزرو هتل کیا میان؟ اسنپ تریپ، بقیه رقبا هم میان. و بزرگترین لیدتون از کجا میاد؟ چرا اسم رقیبتون نمیگی؟ رقیب و بقیه رو بزرگترینی نه ولی خب اسنپ تریپ هست. اسنپ تریپ از علی بابا گنده تره؟ هتل بله. تو هتل واسه چیز اضافه نکن توش، اکسکلمیشن تو هتل و علی بابا تو چی بزرگتره؟ تو هواپیما؟ بله. اصلا من علی بابا نمی‌دونستم بوکینگ جام داره. خب بنک کلا کوچیک‌تره خیلی از اون فوکس اصلیشون که پرواز هستش، هم داخلی هم خارجی. ولی هتل در ایران ما اگه بخوای لیدار بخوای نگاه کنی، قبلا بیشترین تعداد بوکینگ های هتل ما از سمت وبسایت میومد و خب ادوردز خیلی افیشنت تر و ارزون تر بود به خاطر حالا مسئله دلار و اینا. ولی خب من خودم از زمانی که ملحق شدم به تیم از 1 سال پیش، خودم یکی از هدفهای اصلی که داشتم اینه که اینو تغییر بدم و ما یه شیفت خیلی خوبی داشتیم رو خود سوپر اپلیکیشن اسنپ، چون اونجا اگه نمیدونم حالا اپ جدید اسنپ اصلا دیدی یا نه من اصلا سایتش هم دادم ندیدم راستش بخوام، خیلی دوست دارم برام چک بکنم ببینم شما پروسه‌تون هم اینطوریه که رزرو بلیت و هتل، یعنی شما انتظار دارین که یوزر هر دو تاشو از شما بوک بکنه؟ منظورت اینه که اگه میخواد بره سفر هر دو رو از ما بگیره. خب این کار رو داریم با یه سری کارهای کراس سلینگ سعی می‌کنیم انجام بدیم. یعنی یه کسی میاد معمولا خب بلیت هواپیما خیلی مارکت بزرگتری هستش. ما معمولا سعی می‌کنیم کسایی که بلیت هواپیما میخرن بیان و همراه باهاش یه حالا باندل نه ولی بعدش ما در واقع هم کراس سلینگ که میگم هتل هم بخرن و هدفمون واقعا همین هستش.
از روی وب ما خیلی سعی کنیم که سویچ کنیم به سمت چنل های ارزونتر، ارگانیکتر، SEO بیس. خب خیلی فوکس زیادی گذاشتیم روی SEO توی این مدت. ادورز رو تا جایی که ممکنه میخوایم سعی کنیم که خب همه شرکت من الان خانه منوچهری سرچ بکنم اینطوری SEO کردین که مثلا آره هم خب SEO هم بعضی موقع اد روش میریم. بعد خانه منوچهری اصلا شامل حال اسنپ تریپ میشه؟ بله 100%. این خب وب که کلا ماجوریتی فروش، یعنی اکثر فروش ما از روی وب میومد، ولی الان خب این داره هم تو کمتر میشه و به خاطر اینکه خواستیم کمتر بشه و خیلی شیفت و تمرکز زیادی گذاشتیم خرید از توی داخل اپلیکیشن خود اسنپ. چون اونجا الان سوپر اپ اسنپ رو چون اگه واس کنید، سرویس های اصلیش که خب همون تاکسی اینترنتیه، وانت، اسنپ باکس و بعد پایینش خب سرویس های دیگه هستش که از سوپرمارکت، خرید آنلاین غذا، هتل، هواپیما، اتوبوس، قطار، اقامتگاه اقتصادی که اسنپ رومه، اینا همه توی یه اپ هستن. و خب برای ما الان این خیلی رو CRM اکتیویتی خیلی فوکس کردیم توی خود اپ اسنپ و داریم سعی میکنیم که از اون طریق هم در واقع لیدای بیشتری رو بیاریم. و من یه داستانی برای تعریف کردم، حالا یه سجشنی هم من داده بودم، دوباره میدم، شاید گوش کردین دوست داشتین بکنیم. خب ما پلتفرمی که الان داریم اینجا روش کار میکنیم، ترایب، خب در حقیقت زمانی که ما این ایده‌شو داشتیم و داشتیم درستش می‌کردیم، ما ایران بودیم، من ایران بودم، محسن ایران بود، سیاوش ایران بود و جواب کو که یه سرچ انجین شبیه کورا توی ایران پلتفرم ماست، استرایب. و ما اون موقع اونجا تو ایران ما اول شروع کردیم اتفاقا اینو تست انترپرایز کردن که آیا مارکت ایران چطوریه. و اتفاقا یکی از کلاینت هایی که خیلی علاقه به ما نشون داد همون اوایل علی بابا بود و میخواستن روی بازی SEO سوارشن. یعنی مثلا تو سرچ که میکنی، میخواستن یه سایت کوئسچن اند آنسر، سوال و جواب از مسافرت درست بکنن که شاید لزوما هم حالا به علی بابا ربط نداشته باشه یا شاید هم میخواستن داشته باشه. و تو وقتی سرچ میکنی جاهای دیدنی ترکیه، محل خرید در دبی، بهترین جاها برای دیدن در مالزی و کیوردهای این چنینی دارن اینتنت نشون میدن، داره نشون میده که یک آدمی به زودی قراره در این چنین جاهایی باشه دیگه. یکی از جذابیت‌های SEO اگر درست اجراش کنی، نه که فقط کیورد و همینجوری کله خری جوهی بنویسی که بیاد بالا، دیتک کردن اینتنته. من باب مثال تو اگه مثلا سرچ بکنی، مثلا اگه کسی سرچ میکنه آیفون، به این آدم میگن تو مرحله ریسرچ این آدم داره راجع به تلفن و آیفون و اینا سرچ میکنه. ولی کسی که سرچ میکنه آیفون سفید 16 گیگ، این آدم دیگه تقریبا تو مرحله خریده، ریسرچشو کرده، رنگش انتخاب کرده، دیگه در مرحله خریده. و تو ریزالتی که به یه نفر برای آیفون نشون میدی متفاوته با ریزالتی که برای کسی که سرچ کرده آیفون 5 گیگ سفید. اونی که آیفون 5 گیگ سفید سرچ میکنه دیگه باید ببریش تو پروسس پیمنت و دیلا احتمالاً راجع به قیمته، اون یکی کاملا لندینگ پیج تو پروسست برای اینکه چجوری باید اینفورمیشن رو کانوی کنی متفاوته. و یه همچین حالتی هم بود که اینتنت ما دیتک میکردیم که یه آدمی که مثلا داره سرچ میکنه جای دیدنی دبی، احتمالاً تو مرحله خرید، مرحله اینه که دیگه بخواد سفرشو بوک بکنه و بخواد بره اونجا. و حداقل بازی کوکی هم که داشتیم، خب میتونستیم بفهمیم که حداقل تا 1-2 هفته ترکش میکردیم که داره چی کارا میکنه. و خیلی لید اینطوری خواستن بیارن، ولی خب متاسفانه که کشور ما نمیارزه برای ما که مثلا می‌خواستیم کارو کنیم. الان ما پلتفرمی که داشتیم تو ایران درستش می‌کردیم و می‌خواستیم تو ایران به کمپانی ایرانی ارائه بدیم و احتمالاً خودمون رو می‌کشیم سرمایه‌گذاری یا چیزی هم که باب میل ما باشه که دیگه پاتکای قدیمو نخوریم پیدا نمی‌کردیم، اومدیم اینجا و با همون پلتفرم الان 7.5 میلیون دلار ریز کردیم. ولی این ایده رو دارم بهتون میدم که شاید you need to think out of the box. میدونی شاید حتما تریگر زمانی ایجاد نیست که شاید شما دنبال اینه که یارو دم خرید خفا کنی، یعنی دم این که یارو میخواد خریدشو بوک کنه و بلیط بگیره یهو اسنپ تریپ بیاد بالا. ولی شاید you need to see that idea in their mind like a month
earlier. میدونی یه ماه زودتر باید این ایده اسنپ تریپ سید بشه تو ذهنه. شاید این ریلیشنشیپ رو باید با اون سرویس شاید 2-3 ماه زودتر باید ایجاد بکنی. 100% باید موافقم کاملا. چرا فکر میکنی که توی ایران نمیارزه این چیزی که برای من نمیارزه. آها. برای بازی که من دوست دارم بکنم نمیارزه. دفعه پیشم توی پادکست ها بحث ایران و کانادا اومدن شد با حمیدرضا داشتم، هی بحث این که ایران خوبه یا کانادا خوبه، آخرش من گفتم آقا من اصلا دنبال این نیستم. من نمیخوام تو استقلال پرسپولیس بازی کنم. من میخوام بیام با ایر بی ام بی و دراپ باکس و گوگل و اینا بازی کنم، توی حداقل پلی فیلد همدیگه باشی، نه حالا رقابت، ولی تو پلی فیلد اونا دوست دارم باشم. اصلا بحث اینجا خوبه اونجا بده نیست. میدونی همونطور که بازیکن‌های فوتبال جابجا میشن میرن تو تیم‌های مختلف بازی میکنن، مال منم اینطوریه. و آره اگه فکر میکنی که من تو ایران تا الان میتونستم کاری که با ترایب اینجا کردیم، پول ریز کردیم، تیممون رو ساختیم کرده باشم، فکر کنم سخت در اشتباهی بعید میدونم تا الان همچین تو کاری میتونستیم بکنیم. من ترایب رو به کسایی که تو اون بازه زمانی داشتن ریحونو میچرخوندن نتونستم سل کنم، چه برسه اینکه بخوام مثلا برم از تایمت خورده جلوتر بودی فکر میکنم. ما با میلا هم حتی با میلا هم صحبت کردیم. با میلا هم میخواست اتفاقا از این پلتفرم استفاده بکنه، خیلی همه میخواستن، ولی باز مثلا اینجوری که خب حالا مثلا با میلا مثلا 10 تا، ما الان آلردی تو ترایب 3 میلیون یوزر رو ما رد کردیم. تو ایران اصلا 3 میلیون یوزر آنلاین نیستن که بخوام بیان روش. بازیش اصلا خیلی فرق میکنه، داینامیک بازیش فرق میکنه. ولی فکر میکنم که مثلا اینا رو گفتم به خاطر اینکه گفتی یه مقداری بازی رو دارین از اون سمت کمتر، یا حالا نه که کمتر ولی خب بیشتر دارین اتنشن رو میبرین رو اپ. آرگومنت هم اینه که اونم یه اسامپشنه که you need to test probably، که حتی کردین، یعنی حتما کردین. من فقط صرفا دارم این ایده رو میدم که ما یه همچین تجربه‌ای رو مثلا با علی بابا داشتیم که اگه علی بابا حالا نخواست ادامه بده، یا اصلا هر دوتون هم باید کلکل کنین سر همچین چیزی آخرش. ولی این هم ایده جالبیه. probably اگه میخوای مارکت رو کانورت بکنی، این قضیه یه مقداری مثلا 4-5 ماه زودتر طول میکشه تا اون آدم خرید و انجام بده. از خیلی زودتر آیدنتیفای کنی اون پاسیبل کاستمر تو تا و احتمالاً هم یک نفر مسئول خرید میشه، ولی 5 نفر یه خانواده 20 نفر 10 نفر با هم سفر میکنن. آیدنتیفای کردن اون که اون توی اون پرسونای 20 نفری که دارن بزرگترین ولیو رو براتون میارن یا 20 نفر خرید میکنن، ولی کدوم شخصی که داره انتخاب مثل مامانت میگه من میخوام برم کانادا برام بلیط بگیر، در حقیقت شاید پرسونای تو مامانت نیست، پرسونای دوباره میشی تو، میدونی. و ریسرچ کردن اینا همینا که گفتی خیلی باحاله، خیلی حال میده. خیلی حسودیم بهت میشه ایرانی هنوز و هنوز دارین بازی ها رو میکنی و امیدوارم هم که واقعا هم برای تو هم برای اسنپ تریپ واقعا آرزو موفقیت میکنم، چون تو اونجایی ترگل به عنوان HR هست، مطمئنم کمپانی درستیه. ما چون همیشه توی جنبه‌ای بودیم که انگار مثلا ما بچهای مثلا کسایی که مثلا سمت مثلا اینوستمنت سراوا رو داشتیم، ما سراوایی نیستیم. Like let me get that straight, they just invested in us. شما آخه میتونین اسنپی باشین، ما نبودیم. I am an independent entrepreneur و I provide an opportunity for my investors to invest in us و برعکس. یعنی هم ما یه اپورتونتی به اونا برای اینوست دادیم، هم اونا به ما یه اپورتونتی دادن برای اینکه پول بگیریم. یعنی کاملا یه رابطه اینطوری داشتیم، سراوایی ها نیستیم ما. و برای همین چون ما یه جنبه پروژه ملی و اینا بودیم که آخرم حالا تگ خارجی هم خورد به اینکه مثلا دارین پولشویی میکنین و از این داستانا بود و اسنپ شبیه اون ویلینه اون بده و اینا بود. ولی با توجه به شناختی که شما دارم میبینم و خیلی از بچه اونجان، تو الان اونجایی تقریبا تمام بچه های ریحون همشون خیلیشون اروان کلاودن، خیلیشون هم اسنپن و خب تعداد کمپانی هم تو ایران خب کمه البته که بخواید نشون بدی مثلا کجا رفتن، یا اونورن یا واقعا اینورن. یعنی واقعا یا استقلال یا پرسپولیس دیگه 10 تا تیم نداره. آخه اکوسیستم کوچیکه، به هر حال تو توی یه مجموعه هایی هستی و معمولا آدما تو همون چند تا شرکت اصلی دارن جاشون عوض میکنن و کار میکنن و جابجا میشن. برای همین خیلی جای بزرگی نیستش و خود حالا گروه اسنپ خوش به اندازه کافی خودش انقدر بزرگ هست. یعنی ما از هر شرکت خود گروه تو بری توی شرکت دیگه وارد یه دنیای دیگه شدی. یعنی خود اونجا هم باز جای اکسپلور کردن داره خیلی.
ولی آره خب ایران هم به آدمایی واقعا مثل کسایی که مثل ببخشید تو فکر میکنن واقعا احتیاج داره به کسایی که ذهنیتشون کارآفرینیه. یعنی من خیلی کم دیدم که کسایی که واقعا فکر و ذکر و همه زندگیشون باشه که من کارآفرینی کنم و اون انترپرنورشیپ واقعی. و خب تو یکی از همونایی بودی که خیلی اون موقع که اومدی ایران خب مطمئنم که به همون اکوسیستم خیلی کانتریبیوت کردی. هنوزم اثرات کانتریبیوشنش هست از تیمی که ساختین و حالا این تیم حالا جای مختلف داره کار میکنه، چه تو گروه اسنپ چه من هنوز دارم پادکست میسازم، هنوز دارم از دور آره اصلا همین که تو انقدر خودت هنوز اینوالوی خیلی جای تحسین داره. حالا امیدوارم که دوباره برگردی یه جوری اصلا من دنیا ببین من سیتیزن کره زمینم میدونی و امیدوارم نیستم، چشمم روشنه، امیدوارم نمیخواد باشی. من داشتم فکر میکردم که منتظری چی هستی، میدونی به کی میخوای قور بزنی، خودمون باید بکنیم دیگه. میدونی من اگه میخوام تغییر ایجاد کنم باید برم استادی کنم، باید وقت بذارم، باید یاد بگیرم، باید کمک کنم. اینجوری میتونی دنیا رو عوض. نمیتونم وایسم به مدیرانم قور بزنم که میدونی باید خودت بکنی دیگه. میدونی نمیتونم به رئیس جمهور قور بزنم، خودم باید خیلی اگه داد میشه دیگه برو رئیس جمهور شو مثلا، اگه اونقدر میخوای ایمپکت بذاری و اینا. و ممکنه بگی نمیخوام ولی this is the world that you're living in right now. دنیا فعلا اینطوریه. حالا ایشالله که برای بچه‌مون بتونیم یه شرایطی بذاریم که اونا هر کاری که خیلی بیشتر دوست داشتن خواستن بکنن راحت‌تر. آره دقیقاً منم با تو میدونم که فردا مسافری و میدونم که خیلی هم حال دادی یه شب قبل مسافرتت اومدی اینجا. خیلی بیشتر از این نمیخوام وقتتو بگیرم. خیلی حال کردم باهات، اصلا نفهمیدم واقعا زمان چجوری رفت. امیدوارم سفر خیلی خوبی داشته باشی. امیدوارم دفعه بعدی ما ایران ببینیمت. آره حتما، خیلی جات خالیه. از این ور نمیتونیم بلیط بگیریم از اسنپ تریپ از تورنتو به ایران؟ چرا؟ میشه؟ آره. بعد دلاری میدیم؟ نه دیگه ریال پرداخت. خب باشه پس. نه پس ولی این مارکت رو ولی از دست میدین ها؟ مارکت برگشت رو نداری؟ یا برگشتی که حالا راوند تریپ میگیرن معمولا احتمالاً. نه تو میتونی بلیطاتو جدا بگیری، ولی با کردیت کارت پروسس نمی‌کنی. نه دیگه پیمنت ایرانی هستش. خب اینم خنده داره، یعنی تو باز نمیتونی وارد دفاکتو من بشی به خاطر اینکه آره ولی ببین تارگت مارکت ما تو ایران خودش انقدر بزرگه و جای رشد. نه اصلا حتی سفر خارجی که حالا الان خیلی محدود شده به خاطر کرونا، اصلا واقعا مارکت جمع شده خیلی. ولی همین حتی تو تارگت کردن همون افرادی که تو خود ایران هستن و سفر خارجی میخوان برن و سفر داخلی میخوان، انقدر خودش دریایی از چیزای جالب و جدیده که تو تازه ما اول راهیم واقعا میتونم بگم. حالا ان شاءالله بعداً میایم تارگت میکنیم همه آدم و سیتیزن های ورلد رو به قول تو. سیتیزن های دنیا رو باید تارگت کنیم. واقعا چیکار داریم به یه سری آدمای یه منطقه. دمت گرم صبا، خیلی حال کردم، خیلی لذت بردم و امیدوارم که سعی و سالم برسی ایران و ان شاءالله هم دوباره زودی ببینیمت دیگه. مرسی از تو. بازیشو گرفتم. قربونت برم. قربونت، مرسی.